و وقتی انقلاب اسلامی ایران پیروز شد، واقعا من به همه وجودم خوشحال بودم و خیلی جشنا می گرفتیم و اینی. ولی تا این لحظه من به فکر که مصطفی برگرد ایران اصلا نبودم. نمیدونم، یک جوری که تو این جریان رفتم و نمیدونم نتیجهش چیه. تا یک روز مصطفی بیروت بودم و مصطفی به من گفت که ما فردا داریم میریم ایران با یک هواپیما، به اون وقت که رفتن با بعضی از شخصیت های لبنانی بودن. بعد من مثل اینکه اون روز یک دفعه متوجه شدن که شما داری میری ایران، برمیگردین بر نمیگردید؟ بهشون گفت من نمیدونم، یعنی خودش نگفت میمونم یا نمیمونم، ولی میرم. من یادم هست اون روزی که مصطفی خداحافظی کردم و روز دوم رفتن اینها تو ایران، یعنی شب دیگه من که برمیگردم تنها تو ماشین خودم راننده میکردم از بیروت تو سور، اون همه راه اشک میریختم دیگه. مثل اینکه برای اولین بار بیدار شدم و متوجه شدم دیگه مصطفی رفت. و دکتر چمران خدمت حضرت امام رسید و خب امام خیلی خوشحال شد، خیلی عجیب او رو در آغوش گرفت و همینطور دکتر بوسه زدند و به ایشون فرمودن حضرت امام که در ایران بمان. دکتر نیامده بود که بمانه، با یک کیف دستی شد، یک چمدون کوچک بیشتر نیامده بود، آمده بود که برگرده، چون فکر میکرد که اون لبنان شرایطی سخته. بیشتری مثلا وقتا با مصطفی برای هم مینوشتیم، برای که حتی فرصت صحبت نبود در گاه گاهی. می گفتم مصطفی میدونی من دارم دعا میکنم که هر چی زودتر یک دفعه پیر میشی دیگه، فقط من منتظر پیری شدن شما. اون وقت نه کلاشنکوف از من شما را میگیری نه جبهه های جنگ، که دکید نتوان و نشستید. خیلی با مصطفی بحث داشتیم روی این مسئله و اصرار می داشت، حتی در شوخی و بیدارم می کرد که من مال خدا، تو مال خداست. برای خودش هم هیچی نمی خواست. من ندیدم برای خودش اقدام بکنه، برای خود خاکیش، نه برای خود معنویش. هیچ اقدامی ندیدم که برای خود خاکیش باشه. در یک مقطعی از زمان که گفتم من خیلی خودخواه بودم و دوست داشتم مصطفی برای من باشی، دوست نداشتم که بری و شهید بشی، و ایشون میگفت که میگفتم بهشون تو مال منی، ملک منی. مصطفی میگفت که خب این یک خودخواهی. میگفتن خیلی خوب، اگر خودخواهی، من این خودخواهی خیلی، من خودخواه هستم. در یک از این نامه ها اینه نوشته: من خودخواهی تو را دوست دارم، این فطری، اما چیزایی که گفته برای من خیلی رو من اثر زده. در حقیقت من متعجب بودم چجور طمأنینت ابدی صبر نمی کنی و تحمل نمی کنی مشکلات حیات. من نفهمیدم چجور معراج روح خسته شد از زندان جامعه. من تو را میخوام، تو را محکم مثل یک کوه، سیال وسیع مثل یک دریای و ابدیت، بلند مثل آسمان. تو ملک میگی، ملکیت، تو بالاتر از ملک. من از شما انتظار بیشتر دارم. من دارم میبینم کمال و جمال و جلال در وجود تو، و تو باید در این خط الهی راه بری.
من ندیدم در مقابل هیچ مشکلی خودشو ببازه. یعنی مثل یک صخره بزرگی که کنار یک دریا هست، موج هر چقدر عظیم به این میخورد برمیگشت آرام میشد. ما مثل موجهایی بودیم که در این سختی هایی که میومد خیلی برآشفته میشدیم، میرفتیم پلوی دکتر، دکتر ما رو آرام میکرد، برمیگردیم دوباره ما رو سر جاش. بعد من گفتم خیلی خوب، ولی وقتی که شما بری من در این تنهایی و تاریکی و فراق چه کار کنم و چجور این مسئله حل کنم و چجور خودخواه نباشم و ملکیت خودم نخواستم از خدا که برای من بمونی. بعد یک پاسخ دادی اینی: ای طائر قدس، من اسم شما گذاشتم قمت تضحیه، یعنی قمت بالاترین درجه از قربانی، قربانی برای خدا. من استعدادی بزرگ شما در این راه میدونم، اما قربانی منافعت داری به خودخواهی، اون تناقضی تو و خودخواهی، تو و شرک، استغفر الله. در حقیقت من خودخواهی تو را دوست دارم، من دوست دارم این احساس ملکیت در وجود تو. من میدونم این فطری موجود در هر انسانی رو زمین، اما من از شما انتظار دارم یک چیزی بالاتر از انسان و بشر. تو ملک، تو بالاتر از ملک، تو تجلی از خدا. جایز نیست برای در وجود تو خودخواهی باشید. تو روح، تو معراج، تو پرواز. چجور ممکنه تصور کنم که تو افتادی در زندانی شب؟ میگن تئوری ایکسی و تئوری ایگرگی. دکتر تئوری ایگرگی بالا بود، یعنی آدم ها رو مثبت میدونست، خلاق میدونست، میدونست که با مسئولیت دادن به اونها، اونها رشد میکنند. و عرض شود که یک نکته بسیار بسیار مهمی که یکی از رازهای موفقیت دکتر هست اینه که همیشه قسمت پر لیوان آدم‌ها رو میدید. و من از این بالاتر میگم به شما، نکته میگم از این بالاتر که ندیدم تا به حال و نشنیدم. دکتر چمران خاصیتی داشت، توانی داشت که از قسمت منفی شخصیت افراد استفاده مثبت میکرد. میگه من تو ایران هستم اما روحم و قلبم به تو در جنوب، در مؤسسه، در سور. من به تو احساس میکنم، فریاد میزنم، میسوزم، گریه میکنم و به تو میدوم از نقطه به نقطه دیگه زیر بمباران و آتش. وقتی مصیبت رو وجود شما سیطره میکنی، دست شما بین دستم بگیرید و احساس بکنید که وجودم در وجود تو ذوب میشه. همش عشق در وجود تو بگیر، یعنی دست عشق بگیرید. عشق که مصیبت به لذت محول میکنید، مرگ به بقا، به ترس به شجاعت. تو وجود تو اونجا تو جبل عامل کلمه حق، کلمه صمود، کلمه بقاء جبل عامل، کلمه زینب جلو یزید عصر. خب معمول سازمان‌های رسمی این است که یک کاغذ با امضاهای از پایین تا به بالا خلاصه بیاد و در جایی مثل نخست وزیری فرزند، یا در جایی در جایگاه مثل معاون نخست وزیر، یا در جایی گاهی مثل وزیر دفاع، نامه هایی که نگاه کنید یه وقتی 15 تا 14 تا امضا از پایین هست به بالا. آدم هایی که در جایگاه رسمی سازمان های اینجوری میشنند باید تمام مراحل قضیه طی شده باشه، یه دونه یه دونه تا تصمیمشون رو بگیرن. دکتر آدم هدفی بود، یعنی وقتی میرسید به این که یه کاری شده، سازمان رو دور میزد و کنار میگذاشت. اگر خدا روز قیامت وقتی حساب از من چیزی خواست، من فقط قلبم میدم به ایشون و بس. قلبم به همه درداش و رنجاش و عشقش و زوابانش و صدقش و احساس عمیق. من افتخار میکنم به قلبم و قلبم مفتخر به عشق.
این عشق که انسان محول میکنه به انسان دیگر، از تراب به روح. عشق محول میکنه عذاب به لذت، حزن به عبادت، درد به آتش. حتی عوض میکنه نگاه انسان به این زندگی. ترس از بین میره، شجاعت بیشتر میشه و مرگ محول میکنه به قربان و شهادت به معراج. ایشون میگفتش که یک روزی من رفتم یکی از لیست های پاکسازی رو در وزارت دفاع بردم پیش آقای دکتر. در صدر این لیست اسم یک امیر ارتشی بود که در وزارت دفاع بود و وضعش خیلی خراب بود، همه هم میدونستن و اعتراض داشتن بهش برای پاکسازی شدن. و من بردم پیش آقای دکتر و گفتم اینا اینجوریه و دکترم میشناخت رو امضا کرد. همون موقع که داشت امضا میکرد و این لیست ها رو بررسی میکرد، مسئول دفترش اومد گفتش که آقای دکتر فلانی میخواد شما رو ببینه، همون تیم ساره. میگه من یه دفعه جا خوردم، من الان لیست پاکسازی این آقا رو الان دکتر امضا کرده. بهش گفتم دکتر این همون فلانیه. بله میدونم. هر شود که ایشون نقل میکنه که در باز شد، اون آقا اومد تو و دکتر مثل همه کسای دیگری که باشون برخورد میکرد گرم گرفت در بغل، بوسش کرد و خلاصه در آغوش کشید و نشست باش صحبت کرد و او حرفاشو زد. آقای دکتر با مهربانی جوابایی رو که باید بهش میداد داد، نه تحت تاثیر این احساسات، جوابایی رو که باید قاعدتا میداد. بعد رفت بیرون. میگه بهش گفتن چرا پس اینه امضا کردی، اونو اینجوری کردی؟ دکتر گفت مخلوق خداست، مخلوق خداست. اگر خدا از من پرسید محصول عمرتون چی هست، من میگم اشکم، نقطه اشکم. و این اشکم که سوختن من در عشق، وقتی که روز قیامت خدا میخواست من را حساب بکنید، من دست شما میگیرم و جلو خدا به شما میرم. در اون زمان امام قم تشریف داشتن و دولت موقت پنج شنبه ها میرفت قم برای گزارش و صحبت و کسب تکلیف از امام. تمام وزرا تقریبا و نخست وزیر میرفتن. دکتر چمران معمولا در میرفت، نمیرفت، از این مسافرت را نمیکرد، به بهانه برابر نمیرفت. الان شما مثلا 3 هفته از 4 هفته هم چیزی 4 جلسه شما اصلا با آیت الله نرفتید، هر دفعه بهانه آوردید نرفتید. ایشون دو برف من گوش میداد و گفت نمیرم، به امام هم نمیگه. من گفتم ببخشید آقای دکتر، این نوعی تکبر نیست؟ حالا ببینید ایشون چقدر آروم و راحت بود که یه آدمی مثل من جرأت میکنه اینطوری باهاش حرف بزنه. این از عظمت اون بود. من خیلی بیادب نیستم واقعا، ولی اون از عظمت اون بود که من تونستم اینقدر راحت بهش بگم. به نظر من جنبنده اینه که خب تکبر شما نمیرید پلو امام. آخه چرا؟ این چشمانش نفوذ خاصی داشت. یک دفعه دست منو گرفت با یه تأمل، یه دفعه گفت ببین عزیز، حالت تغییر، ببین عزیز. من یکی خوردم، یه عکس امام من نشون داد، گفت
شما که شب میخوابید، ما شب همونجا میخوابیدیم، ایشون رفت تو اتاق میخوابید. گفت شما که شب میخوابید، من با این عکس گاه ساعتها عشق بازی میکنم. امام معشوق منه. بعد گفتم خب پس لازم برید پلوی امام. گفت نه، من حاضر نیستم همراه اینها ولو به دیدن معشوقم برم. آیا من میتونم ول کنم این همه معذبین، این همه دردمند، این همه مردم و همه دردشون یادم بری و پرواز میکنم به عشق به سوری آسمان و یادم میری همه دوستانم از محرومین و دردمند؟ آیا بتونم من راحت بشم در بهشت، بهشت عشق و همه عشاق عالم ول کنم؟ من ممکن برای این مردم نمیتونم کار کنم، کمک نمی کنم، ولی همینطور احساس بکنم که من شریک در درد و رنجای اونها باشم. اون بسه، من شمع، قدرم زوبان و سوختن، خوردنم درد، خوابیدنم مشکلات، زندگیم جنگ با تاریکی، لذتم شهادت، ثمره من نور. عرض کنم وقتی که بعد از اون جریان انقلاب دوم یعنی تسخیر لانه جاسوسی دولت موقت استعفا کرد، اون موقع دکتر معاون نخست وزیر بود. صبح روز بعد از ظهر که استعفا شد، صبح روزش ما آمدیم محل کار، گفتن خب اینایی که به هر حال کابینه هستن، همراه اون دولت هستن، همه شروع کردن جمع کردن دفاتر برای رفتن. خاطرم هست دکتر اومد به دفتر، گفتم که همه دارن جمع میکنن، گفت عزیز شما هم همین کار بکن. بعدش رفت. بعد از ظهر ساعت 5 حدودم بود، 5:30 آقای دکتر برگشت. خاطرم نیست کجا رفته بود ولی برگشت. برگشت و من رفتم پیشش. ما خیلی افسرده بودیم از قضایایی که به حال بود. رفتم پیشش گفتم آقای دکتر ما تقریبا کارامون رو کردیم و جمع کردیم، فکر میکنم تا شب کارمون تمام شه. گفت عزیز نمیخواد این کارو بکنید. گفتم چرا؟ گفتش که تأملی کرد و یک نگاهی کرد و من گفت من امام رو تنها نمیگذارم. خدایا من میدونم همه چیز تو این عالم شما برای عشق و عبادت خلق کردید. انسان، کسی که انسان هست که احساس عشق فقط